انتظار من از این رستورانی که اینقدر معروفه به سس سزارش و اصلا کلا سالاد سزارش خیلی بیشتر بود. سلام، من علی تیسی هستم و توی این ویدیو میخوایم بریم سراغ مقایسه 3 تا سالاد سزار سوخاری از 3 تا رستورانی که شما به من پیشنهاد دادین. بریم هم دیگه سراغش. خب با هم دیگه بریم سراغ بسته‌بندی‌هاشون، ولی قبل از اینکه بریم سراغ مقایسه بسته‌بندی‌ها، مثل همیشه حالا همونطور که میدونین از هر رستوران ما چند تا سفارش دادیم از سالاد سزارشون و رستورانی که شما به من پیشنهاد دادین میشه رستوران سنسو، ژنارو و میخوش. اگه بخوام از این سمت یعنی سنسو شروع بکنم، کاهو رو توی بسته‌بندی جدا، مرغ سوخاری رو توی قسمت و همینطور قاشق چنگال و یه سوسی که شبیه به سس مایونز هلندی هستم جداگانه فرستاده بود. منتها از لحاظ بسته‌بندی من بخوام یه نکته‌ای رو بگم، این قسمت رو من خودم زیاد نپسندیدم. به نظرم خوب نبود که سس سزار داخل بسته سالاد باشه. با همین بسته‌بندی که می‌بینید هم از لحاظ بهداشتی من احساس کردم میتونه مناسب نباشه، یعنی بهتره که جدا باشه، و هم از لحاظ سرو این میتونه بهتر باشه. بخوام برم سراغ بعدی یعنی ژنارو بخوام بهتون عرض بکنم، این میشه مرغش، اینم که میشه همون کاهو، اینم سسشه که داخل فویل پیچیده که حالا اگر احیانا بخواد بریزه بتونه گزینه ایمن‌تری باشه. درباره آخری هم بخوام خدمتتون عرض بکنم، میخوش حرکتی که کرده بود این بود که ظرفی که داشت برای سالاد خودش جای سس داشت، کاهو جدا، اینم که سس اضافه است که از همشون گرفتیم ما. اینم فیلای سوخاریشونه، یعنی رول سوخاری مرغشونه که توی جعبه فرستاده بود. فقط این حرکتشو من درک نکردم چون بهشون گفتم که برای من کارد و چنگال بفرستیم و توی کیسه فرستاده بود، یعنی من اینو متوجه نشدم. حالا امیدوارم که بتونن اینجوری بسته‌بندی بکنن. بریم با هم دیگه سراغ طعم، مزه، قیمت و کیفیتشون. قبل از اینکه بریم با هم دیگه سراغ جزئیات اینا، یه نکته بخوام خدمتتون عرض بکنم که از نظر رسیپی اصلی و اورجینالش در واقع هیچ کدوم از این سالادها سالاد سزار اورجینال نیستش. یه جورایی میشه گفت ایرانیزه شده و با توجه به سلیقه و فرهنگ غذایی مردم درست شده. منم مجبورم که اگه میخوام مقایسه بین رستوران‌ها انجام بدم همین کار بکنم و بین گزینه‌های موجود توی ایران این کارو انجام بدم. و اگه بخوام از این قسمت شروع کنم، یعنی سالاد سنسو کاهو رسمی داشت، نون سیرش به اندازه بود و طعم سیر به خوبی احساس می شدش، بیش از حد نبود. درباره ژنارو بخوام خدمتتون عرض بکنم، کاپاریس داشت، روش برداشته و پنیر پارمزان رو رنده کرده بود و نون سیری هم که داشت یه مقدار باید به نظرم بیشتر تورت می شد، یه مقدار باید بیشتر توست می شد بهتره. درباره آخری میخوش بخوام خدمتتون عرض بکنم، به غیر از کاهو پیچ، اینم کاهو پیچ داشت، این دو تا جفتشون کاهو پیچ بودن. به غیر از کاهو پیچ، زیتون سیاه و گوجه گیلاسی داشت و همینطور نونای سیر بزرگ. نون سیرشو من خودم خیلی دوست داشتم به خاطر اینکه هم به اندازه توست شده بود و علل قاعده این نون سیر باید یه مقدار بیات باشه که به اندازه کافی بیات بود. بعد از این مرحله بریم سراغ سس‌ها. خب دیگه بریم سراغ اصل کار، یعنی سس سالادامون. اگه از این سمت بخوام شروع کنم، یعنی سالاد سنسو و اینم سسش، 2 مدل سس بر من فرستاده بودن، یکی سس سزار و یه سسی هم شبیه به سس مایونز هلندی. در رابطه با این سس بخوام خدمتتون عرض بکنم، انتظار من از این رستورانی که اینقدر معروفه به سس سزارش و اصلا کلا سالاد سزارش خیلی بیشتر بود. یعنی اصلا همچین انتظاری نداشتم به چند دلیل. یک دلیل این که این سس خیلی زیاد بلند شده بود و خیلی یک دست بود، یعنی حداقلش اینه که تو مرحله آخر که باید بهش پنیر پارمزان اضافه بشه اصلا اضافه نشده بود، یا اینکه خیلی کم اضافه شده بود و حالا به خاطر بلند شدنش پود شده بود و اصلا احساس نمیشد. و دوم اینکه مقدار خردلش خیلی کم بود، سرکش زیاد بود ولی بافت مناسبی داشت. در رابطه با بعدی بخوام خدمتتون عرض بکنم، یعنی ژنارو، مقدار خردلش زیاد بود، باید به نظر من یه مقدار خردل کمتر و همینطور سیر بیشتر می داشت. یعنی اگر سیرش بیشتر می شد میتونست گزینه بهتری باشه. و یه خوبی که داشت این بود که این پنیر پارمزانا قشنگ معلوم بود. حالا اگه درش باز شه
اینم از درش. اگر پنیر پارمزانا رو بتونین توش ببینین و حالا اگر خودتونم بگیرین حتما احساسش میتونین بکنین و درست و اصولیش اینه که مرحله آخر اضافه بشه تا شما بتونین اون شوری پنیر پارمزان و همینطور خود بافت پنیر پارمزان رو داخل دهانتون احساس بکنین. بریم سراغ بعدی، میخوش. میخوش بخوام خدمتتون عرض بکنم، سوسی که داشت مقدار خردل و مقدار سرکه و مقدار سیرش به نظرم مناسب بود. یه مقدار میتونست خردل بیشتری داشته باشه ولی به نظر من کافی بود. اگر خردلش حالا یه مقدار بیشتر بود میتونست گزینه بهتری باشه. یه نکته اینم یادم رفت، اینم بهتون بگم، داخلش گردو داشت. گردو تو رسیپی این سس نیست، منتها جهت حالا مزه بهتر یه مقدار از چربیش استفاده میشه و بعضی از سلیقه‌ها ممکنه دوست داشته باشن. من خودم دوست دارم ولی خب میگم توی رسیپیش گردو نیست. خب قسمت بعدی که باید بریم سراغش میشه سینه‌های رول شده سوخاری که اگه بخوام از این سمت شروع بکنم، یعنی سنسو همونطور که توی تصویر می‌بینید سایز سینه‌ها بزرگ بود به نسبت این دو تا، حالا بعداً می‌بینید بزرگتر بود یه مقدار و روش پنیر پارمزان ریخته شده بود. پنیر داخلش کم بود، یک مدل پنیر بود و لایه سوخاریشو من خودم دوست نداشتم و به نظرم با مرغش تمدارتر میشد. در رابطه با جنارا بخوام خدمتتون عرض کنم، همونجوری که تو این تصویرم معلومه یه مرغ سایزش کوچیک‌تره، اون یکی یه مقدار بزرگتره، یکیش یه مقدار رنگ سوخاریش تیره‌تره که به معنی حالا بیشتر سرخ شدنشه و باید کمتر این سرخ میشد. پنیر داخلش به اندازه بود ولی جا داشت یک کوچولو بیشتر شه، حالا برای اون کسایی که دوست دارن با پنیر میل بکنن. لایه سوخاری روش به نظر من ترد نبود، یه مقدار بیات شده بود. و در رابطه با میخوش هم بخوام خدمتتون عرض بکنم، داخلش دو مدل پنیر استفاده شده بود، روکش سوخاریش هم از این دوتا بزرگتر و اجرایی میشه گفتش که ضخیم‌تر بود و تردی خودش رو حفظ کرده بود حداقل توی ارسال. بریم سراغ جنبندی آخر. خیلی خلاصه بخوام خدمتتون عرض بکنم، هیچ کدوم از این سه تا سالاد سزاری که شما دیدین و من دربارشون صحبت کردم سالاد سزار اورجینال نیستن و به دلیل سلیقه مردم و همینطور طبیعتا فروش اون رستوران مجبورن که ایرانیزش بکنن، ولی منم مجبورم که در رابطه با همینا صحبت بکنم و با هم دیگه مقایسهشون بکنم. در رابطه با سالاد سزار اورجینال توی هایلایت ها مثل خیلی از غذاهای دیگه توضیحاتی من دادم. خیلی خوشحال میشم که حتما بخونید و از اون بیشتر خوشحال میشم که نظرتون رو در رابطه با این ویدیو و همینطور این سه تا رستوران توی کامنت ها برام بنویسین. خیلی مخلصیم. ارادت.